خواهید دید که فرزند کوفه چاره فتنه حسین را به تدبیر حسودان نخواهد سپرد. مردم خردمند کوفه، در میان شما کیست که شایسته استقبال از حسین ابن علی است؟ کسی که در تقوا مطیع امر خدا و در شجاعت بی همتاست، ایشانی بر آستان خلافت می ساید و بذر ارادت بر آل رسول می پراکند. او که من به خویشاوندیش مباهات خواهم کرد. او کیست؟ حربل یزید ریایی. مبارک است، مبارک است، مبارک است. این فرصتی بی‌نظیر است حر.